سلام، من علیرضا هستم. با یکی دیگه از ویدیوهای آموزشی نتورک دیدیم در خدمت شما. تو این ویدیو میخوایم ببینیم وقتی که یه روتر میکروتیک رو میخریم چطور میتونیم برای اولین بار به این روتر وصل بشیم تا بتونیم بعدش اون رو کانفیگ کنیم. ممنون میشم اگه این ویدیو رو دوست داشتید اون رو لایک کنید، توی کانال ما سابسکرایب کنید و در صورتی که میخواین از ویدیوهای جدیدی که ما میذاریم مطلع بشین روی علامت زنگوله کلیک کنید. بعد از اینکه ما یک روتر میکروتیک تهیه کردیم، برای وصل شدن بهش چند تا آپشن داریم. میتونیم از طریق پورت کنسولش بهش وصل بشیم، از طریق یکی از پورت های اترنتش بهش وصل بشیم و یا اینکه به صورت وایرلس به این روتر وصل بشیم. بعد از اینکه ارتباط فیزیکال ما با این روتر از طریق یکی از این روش ها برقرار شد، به وسیله نرم افزارهای مختلفی میتونیم ما این روتر رو کانفیگ کنیم. بریم ببینیم این کارا رو به چه شکل میتونیم انجام بدیم. یکی از روش‌هایی که میتونین به روترتون وصل بشین استفاده از پورت کنسوله. تو بعضی از روترهای میکروتیک پورت کنسول به شکلی هست که اینجا میبینین. برای وصل شدن به پورت‌های کنسولی که به این شکل هستن احتیاج به یک نال مودم کیبل دارید. حالا مشکلی که وجود داره رو خیلی از پی سی ها ما دیگه پورت کنسول یا پورت سریال رو نداریم. برای همین شاید بهتر باشه از تبدیل USB به RS232 استفاده کنین. وقتی این تبدیل و یا این کابل رو تهیه کردین، کافیه طرفش رو به کامپیوترتون و طرف دیگر به پورت کنسول وصل کنید. توی بعضی از دیوایس های میکروتیک پورت کنسول دیگه به اون صورت DB9 نیست و به صورت یک کانکشن RJ45 در اومده، شبیه چیزی که تو خیلی از تجهیزات سیسکو وجود داره. برای وصل شدن بهش نیاز به یک کابل کنسول دارین، یا همون کابلی که یه طرفش RJ45 باشه و یه طرفش DB9 باشه. یه طرفش رو به سیستمتون وصل میکنین و یک طرفش هم به پورت کنسول. اینجا هم اگر سیستمتون اون اتصال DB9 یا پورت سریال رو نداشت، مجبور هستین از تبدیل DB9 به USB استفاده کنید. یه روش خیلی مرسوم‌تر و خیلی قابل دسترس‌تر برای وصل شدن به روتر میکروتیک برای اولین بار استفاده از پورت‌های اترنتیه که روی روتر میکروتیک وجود داره. شما کافیه کابل اترنت داشته باشین و سیستمتون رو به یکی از این پورت‌ها وصل کنید. آخرین روشی هم که برای برقراری اتصال فیزیکال می‌خوایم در موردش صحبت کنیم، برقراری این ارتباط به صورت وایرلس است. اگر شما روتری داشته باشین که اینترفیس وایرلس داشته باشه، میتونید از این اینترفیس ها استفاده کنین. فرض کنید شما یه گوشه موبایل دارین که به این مسلماً کابل اترنت نمیخوره و تنها راه شما میشه همین وایرلس. معمولاً SSID دیوایسی که کانفیگ پیش‌فرض وجود داشته باشه با میکروتیک شروع میشه. پسوردش هم خیلی موقع خالی هست و یا اگه پسوردی داشته باشه زیر روترتون رو نگاه کنین اون پسورد نوشته شده. الان در مورد روش‌هایی که میتونید ارتباط فیزیکالتون رو با روترتون برقرار کنین صحبت کردیم. بریم ببینیم ما میتونیم از چه سافت‌وری استفاده کنیم که بتونیم به این دیوایس ها وصل بشیم. اگر ما به وسیله اترنت یا وایرلس به روترمون وصل شده باشیم و بخوایم به صورت از یک UI استفاده کنیم، یه GUI یا گرافیک یوزر اینترفیس استفاده کنیم که روترمون رو کانفیگ کنیم، چند تا آپشن داریم. محبوب ترین آپشن استفاده از نرم افزار وینباکس. یه نرم افزار با حجم خیلی کمه که شما این نرم افزار رو از سایت خود میکروتیک میتونید دانلود کنید. این نرم افزار نصب هم نداره، بعد از اینکه دانلودش کردین اجراش میکنین و آی پی پیش‌فرض میکروتیک رو که 192.168.88.1 باشه وارد میکنین. یوزرنیم پیش‌فرض میکروتیک ادمینه و پسوردش خالیه. یه قابلیتی که نرم افزار وینباکس داره اونم اینه که میتونه از طریق مک به دیوایس شما وصل بشه. اگه ارتباط لایه دویی با میکروتیکتون داشته باشین میتونه از طریق مک هم بهش وصل بشین. این مورد رو تو عمل با هم دیگه میبینیم که چطور میشه ازش استفاده کرد. یه قابلیت خیلی خوبیه که دیوایس های میکروتیک دارن کلا. روش بعدی استفاده از مرورگره. حالا این محیط رو میکروتیک بهش میگه وب فیگ. شما کافیه تو مرورگر آدرس پیش‌فرض رو بزنید 192.168.88.1 که قبلا هم گفتیم. یه نکته‌ای که باید حالا بهتر اشاره کنم الان اینجا اینه که IP88 IP که رو روتر قرار گرفته و مسلماً اگه بخواید از طریق IP به روتر وصل بشین، کامپیوتر شما باید یه IP تو همین رنج داشته باشه. مثلا IP8810 روی کامپیوتر شما ست شده باشه. محیط گرافیکی بعدی که میتونین ازش استفاده کنین و به میکروتیکتون وصل بشین
نرم افزار اندروید. اگه شما یه گوشی موبایل دارین میتونید این نرم افزار رو از توی گوگل پلی نصب کنید و از طریق این نرم افزار به روترتون وصل بشین. توی این نرم افزار هم شبیه وین باکس امکان اتصال با مک ادرس رو داریم، به شرط اینکه ارتباط لایه‌دویی با روترتون داشته باشین که توی اینجا چون داریم برای اولین بار این کانفیگ رو انجام بدیم مسلماً این ارتباط رو داریم. حالا اگر بخوایم روترمون رو از طریق کامند لاین یا همون CLI کانفیگ کنیم ببینیم چه آپشن هایی داریم. ما میتونیم به روترمون SSH بزنیم، حالا از طریق هر نرم افزاری. این چیزی که توی شکل شما دارید می‌بینید نرم افزار تراترم، شما میتونید از پوتی استفاده کنید و یا هر نرم افزار دیگه. میتونید از پروتکل تلنت استفاده کنید چه داخل خود CLI ویندوز و یا هر نرم افزار دیگه شبیه تراترم یا پوتی. این برای مواقعی بود که شما کانکشن فیزیکالتون به صورت اترنت و یا وایرلس بود. حالا اگر کانکشن فیزیکال شما از طریق پورت سریال بود چه آپشن هایی دارین؟ تو این حالت دیگه شما امکان استفاده از GUI رو ندارین و فقط از طریق CLI میتونین به روترتون وصل بشین و اون رو کانفیگ کنین. ما اینجا نرم افزار تراترم استفاده کردیم. تو قسمت سریال میایم اون پورت کام مربوطه رو روی سیستم خودمون که سیستم ما از طریق اون وصل شده به روتر که میتونه کام 1 کام 2 و یا هر شماره‌ای باشه رو انتخاب میکنیم و روی اوکی کلیک میکنیم. حالا بریم ببینیم هر کدوم از این روش ها اونایی که الان ما امکان استفادهشو داریم به چه شکلی هستن. اول از همه من میام رو کامپیوترم چک میکنم ببینم کامپیوترم چه IP ادرسی گرفته. میام تو قسمت نتورک استاتوس و کارت شبکه‌امو اینجا میبینم. رو اترنتم من اترنت کامپیوتر خودمو اومدم به پورت شماره 2 روتر میکروتیکی که تازه خریدم متصل کردم. میام روی این کلیک میکنم، میرم تو قسمت پروپرتیز، قسمت تنظیمات IP ورژن 4 چک میکنم ببینم که من روی گزینه هستم obtain an IP address automatically، یعنی که از DHCP سرور IP بگیره. یه بار دیگه کلیک میکنم اینجا، روی دیتیلز کلیک میکنم، میبینم که IP 192.168.254 رو گرفتم. پس من الان یه IP ادرس دارم که تو رنج همون IP ادرسی هستش که میکروتیکم داره. آدرس میکروتیکم همین 881 هست که به عنوان گیتوی من هستش. این پنجره ها رو میبندم. بعد از اینکه از درست بودن آدرس IP مطمئن شدم، نرم افزار وین باکس رو باز میکنم، میرم توی قسمت کانکت تو IP ادرس روتر رو تایپ میکنم 881. یوزرم ادمینه، پسوردم هم گفتم خالیه. کانکت کلیک میکنم، یه پنجره باز میشه این اول که میاد میگه این روتر شما یه دیفالت کانفیگوریشنی داره. حالا ما این دیفالت کانفیگوریشن رو میتونیم حفظش کنیم اگه نیازمون رو برآورده میکنه، اما تو اکثر مواقع ما نیاز به این نداریم چون ما میخوایم روتر خودمون بر اساس نیازهای خاص خودمون کانفیگ کنیم. دیفالت کانفیگوریشن هم همینی که رفته یا IP ادرس همون 881 رو گذاشته، یه سری نت نوشته، DHCP سرور کلاینت کانفیگ کرده و موارد اینجوری. اگه بخواید کانفیگی که انجام داده رو به صورت کامل ببینید میتونید روی این قسمت شو اسکریپت کلیک کنید. اسکریپت هایی که مربوط به این کانفیگ هست و اینجا بهتون نشون میده. میتونم اینجا پسوردم رو عوض کنم، پسورد جدید ست کنم و این موارد. فعلا ما نمیخوایم وارد این قسمت بشیم، وارد بحث کانفیگ روترمون بشیم. من این پنجره رو میبندم. یه بار دیگه من میام وین باکس رو باز میکنم. این بار به جای این تب اولی که نوشته منیج میرم تو تب نیبرز. اگه خاطرتون باشه ما گفتیم که طریق این قسمت ما میتونیم به وسیله مک هم به روترمون وصل بشیم. نگاه کنید مک ادرس ما رو آورده، IP ادرس ما رو آورده. رو هر کدوم از اینها کلیک کنین این قسمت تغییر میکنه. الان شد مک، الان شد IP ادرس من اگر بخوام از طریق مک ادرس به این روترم وصل بشم، میام رو مکش کلیک میکنم، یوزرنیم هم همون ادمینه، هنوز پسوردی هم ست نکردم، رو کانکت کلیک میکنم، دوباره تونستم به روترم وصل بشم. روش بعدی که ما میتونستیم به روترمون وصل بشیم استفاده از یه مرورگر بود. ما اینجا فایرفاکس رو باز میکنیم، میایم آدرس IP
روترمون رو وارد میکنیم. مثلا 92 168 88 1. چون پسوردی ست نکرده بودیم، یوزر پسورد دیفالت بود، سریع ما رو برد داخل پیج که بیایم پسورد ست کنیم. این همون محیطه. من اگه محیط این قسمت روی تب وبفیگ کلیک کنم، محیط تنظیمات اونو مشابه چیزی که توی وین باکس وجود داره رو برای من میاره و میتونم روترمو از این قسمت کانفیگ کنم. فعلا ما کانفیگ خاصی نمیخوایم انجام بدیم، فقط هدفمون این بود که این محیط‌ها رو بررسی کنیم. برای تنظیم از طریق گرافیک یوزر اینترفیس یه آپشن دیگه داریم، اون استفاده از نرم افزار اندرویدیه که ما اینجا اون رو نمیگیم. خودتون میتونین اپش رو از گوگل پلی دانلود کنین و اینو تستش کنین. میریم سراغ استفاده از CLI برای کانفیگ روترمون. من میتونم از هر نرم افزاری که امکان SSH و تلنت رو بهم میده استفاده کنم. من اینجا تراترم و نصب دارم و میام از تراترم استفاده میکنم. آدرس IP روترم رو یه بار دیگه وارد میکنم، 192 168 88 1. اگر بخوام از SSH استفاده کنم، تو قسمت سرویس دقت میکنم که SSH انتخاب شده باشه. پورت پیش‌فرض SSH هم پورت 22 هستش. من روی اوکی کلیک کنم، برای من اینجا یه پرامپت میاد. برای SSH روی کانتینیو کلیک میکنم تا بتونم یوزرنیم پسوردم رو وارد کنم. یوزرنیمم ادمین بود، پسوردم خالی بود. روی اوکی کلیک میکنم. این کارو که بکنم میاد میگه پسورد جدید رو وارد کن. من اگه پسورد جدیدم رو هر چی ست کنم اینجا میتونم وارد محیط CLI بشم. حالا فرض کنیم ما یه پسورد 1 2 3 رو فعلا ست کنیم. این محیط CLI میکروتیک رو به من میده اینجا که من میتونم از طریق این محیط کانفیگ خودم رو انجام بدم. فعلا ما نمیخوایم در مورد محیط CLI صحبت کنیم، تو ویدیوهای بعدی در این باره صحبت میکنیم. من یه آپشن دیگه ای داشتم، میتونستم از همین تراترم استفاده کنم. اینجا به جای پروتکل SSH بیام تلنت رو انتخاب کنم. تلنت پورت پیش‌فرضش پورت 23 هستش. روی اوکی کلیک میکنم، میگه یوزرنیم تو بگو چیه، ادمین. پسورد رو عوض کردم، گذاشتم 1 2 3، پسورد رو 1 2 3 میزنم و میتونم به میکروتیک هم وصل بشم. ما اینجا امکان چک کردن تو حالتی که با کنسول رو داشته باشیم و نداریم، چون روتری که من دارم استفاده میکنم پورت کنسول نداره. اما اگر روتری داشتیم که پورت کنسول داشت و از طریق کابل کنسول بهش وصل شده بودیم، کافی بود اینجا گزینه سریال رو انتخاب کنیم و بیایم پورت کام مربوطه رو انتخاب کنیم و رو اوکی کلیک کنیم. یکی از قسمت هایی که روترهای میکروتیک دارن و میشه برای کانفیگ خیلی سریع روتر از اون استفاده کرد، قسمت کویک ست هستش. این قسمت اجازه میده که یه سری تنظیمات خیلی ابتدایی رو با توجه به کاربرد روترتون روی روتر میکروتیک اعمال کنید. یه جورایی شبیه یک ویزارد میمونه. اگه از طریق وین باکس و یا وبفیگ به روترتون وصل بشین، به این قسمت دسترسی دارین. شما بر اساس کاربردی که برای اون روتر در نظر گرفتین، میتونید نقش‌های مختلف رو از این پنجره انتخاب کنین و یه بیسیک کانفیگوریشنی برای شما انجام میشه. تا حالا خوبیش اینه که شما امکان ادیت کردن اون رو هم دارین. بریم ببینیم که این قسمت کویک ست چجوری قابل دسترس هستش. اگه من از طریق وین باکس بیام به روترم وصل بشم، حالا فرقی نمیکنه چه از طریق آی پی ادرسش تا از طریق مک ادرسش، مثلا پسوردی که داشتم رو ست میکنم، ادمین، پسوردم بود 1 2 3. به روترم وصل میشم. من یه مقدار میام از این قسمت زوم میکنم که این پنجره ها بزرگتر دیده بشه. یه دکمه اینجا وجود داره به اسم کویک ست. اگه من رو کویک ست کلیک کنم، یه پنجره میاد برام باز میشه. یه پنجره برام باز میشه. من میام تو این قسمت گزینه‌های مختلف دارم. مثلا اگه این روتر رو بخوام به عنوان یک هوم اکسس پوینت کانفیگ کنم، میام این انتخاب میکنم. یه سری کانفیگ پیش‌فرض برای من در نظر گرفته، مثل اینکه SSID این روتر چی باشه، توی چه IP ادرسی داشته باشه، DHCP سرورش توی چه رنج IP بده، نت فعال باشه و گزینه‌های از این قبیل. شما میتونید این گزینه‌ها رو بر اساس نیاز خودتون ادیت کنید. تو این دوره با توجه به اینکه ما همه این کانفیگ ها رو می‌خوایم یاد بگیریم و خودمون انجام بدیم، از کویک ست استفاده نمی‌کنیم. خب یه لابراتوار داریم. تو انتهای این درسمون می‌خوایم این لابراتوار رو با هم دیگه انجامش بدیم. البته قبلش من توصیه می‌کنم
ویدیوی منو پاز کنین، خودتون این لابراتوار رو انجام بدین. یه توصیه دیگه هم من دارم، این که سعی کنین اگه براتون مقدوره یه روتر میکروتیک ارزون قیمتی مثل هپلایت رو تهیه کنین تا بتونین آزمایش‌های این دوره رو پای من انجام بدین. درسته که میتونین این روترها رو روی شبیه ساز داشته باشین، اما تو قسمت وایرلسش بهتره که یه دیوایس فیزیکال داشته باشین، یا بهتره بگم که مجبورین یه دیوایس فیزیکال داشته باشین. بریم ببینیم این آزمایش از ما چه خواسته. گفته که پیسیتون رو به اتر 2 روتر متصل کنین. این کار رو به صورت فیزیکال ما الان انجام دادیم. من یک RB 951 دارم، اتر 2 رو به پیسی خودم متصل کردم. گفته به روتر خودتون از طریق مک ادرس به وسیله وین باکس وصل بشین. این کار رو انجامش میدیم و تمام اون کانفیگ دیفالت رو ریمووش کنین. بعد از اون گفته IP 192.168.2.1/24 رو روی اتر 2 روترتون ست کنین و IP 192.168.2.2 رو روی PC تون ست کنین، رو کارت شبکه PC تون. حالا سعی کنین به اون IP 192.168.2.1 که روترتون هست از طریق وب‌فیگ، SSH و تلنت وصل بشین. یعنی ما باید روی اتر 2 روترمون بریم 192.168.2.1 رو ست کنیم، روی کامپیوتر خودمون 192.168.2.2 رو ست کنیم. بریم این کارا رو با هم دیگه انجام بدیم. از طریق مک من به روترم وصل میشم. روی روترم اگه نگاه کنید یه سری تنظیمات پیش‌فرضی وجود داره. اگه برای اولین بار به روترم وصل می‌شدم یه پنجره برای من میومد که اونجا این امکان رو داشتم که این تنظیمات رو ریموو کنم. اما من چون چند بار تا حالا به روترم وصل شدم دیگه اون پنجره برای من نمیاد. کاری که میتونم بکنم اینه که برم تو سیستم، ریست کانفیگوریشن، یه پنجره برای من باز میشه. اینجا یه تیک داره نوشته نو دیفالت کانفیگوریشن. من میگم روتر منو کاملا ریستش کن، یعنی همه کانفیگاشو ریست کن. کانفیگ دیفالتی هم نمیخوام داشته باشم. روی ریست کانفیگوریشن کلیک میکنم. این کارو که انجام بدم روترم باید ریبوت بشه. هشدار میده که روترتون ریبوت میشه، همه کانفیگاش هم پاک میشه. من میگم مشکلی نداره. یه بوق میزنه روترم اولی که ریبوت میشه. تقریبا یه 30 ثانیه شاید وقت ببره که کانفیگو ریموو کنه و دوباره بیاد بالا. یه خوبی دیگه که تجهیزات میکروتیک داره اینه که زمان بوت شدنش نسبت به وندورهای دیگه خیلی پایین تره. شاید تو بعضی وندورها این پروسه بوت شدن 5 تا 10 دقیقه زمان ببره، اما اینجا ما توی 1 دقیقه روترمون بوت میشه. یه بوق دیگر هم شنیدین، این نشون میده که روتر داره بوت میشه. هر 5 ثانیه داره ترای میکنه که کانکت بشه به روتر، هنوز موفق نشده. الان میگه یوزرنیم پسورد اشتباهه چون ریست کانفیگوریشن شد. اگه نگاه کنین دیگه اینجا من آی پی ادرس 881 که قبلا داشتم و ندارم، چون گفتم هیچ کانفیگ دیفالتی نمیخوام. پسورد هم چون ریست کانفیگوریشن شده دیگه 1 2 3 نیست، ادمینه و خالی. وصل میشم به روترم. میگه پسورد جدید ست کن. من دوباره میرم همون 1 2 3 رو ست میکنم. میگم چنجش کن. حالا تو آزمایش از من خواسته بود که برم توی قسمت آی پی ادرس یه ادرس ست کنم رو اتر دوم. قبلش برم اینترفیس هامو نگاه کنم. اینترفیس هامو من اینجا نگاه کنم، اتر دوم روش نوشته، کنارش نوشته رانینگ، آر مخفف رانینگ، یعنی این اینترفیس الان وصله. این اینترفیس اتر 2 وصل شده به همین پی سی من. اینو میبندمش، میام اینجا رو به علاوه کلیک میکنم، میخوام آی پی ادرس ست کنم. میگم مثلا 92.168.2.1/24. روی چه اینترفیسی باشه؟ روی اتر دوم باشه. اگه من رو اپلای اینجا کلیک کنم خودش میره قسمت نتورک آیدی رو برای من پر میکنه، 192.168.2.0 که میشه نتورک آیدی من. اینو اوکیش میکنم. حالا کافیه بعد برم روی سیستم خودم هم توی همین رنج یه آی پی ادرس ست کنم. میرم تو قسمت تنظیمات کارت شبکه پی سی خودم، اون اترنتی که متصل شده به روترم رو انتخاب میکنم. میرم تو قسمت مربوط به تنظیمات آی پی ورژن 4 و اینجا آی پی ادرس رو دستی خودم وارد میکنم، 192.168.2.1.
دو قرار شد آی پی باشه، سابنت ماسکش همین. گتوی هم میذارم روترم 192.168.2.1 همون آدرس روتر میکروتیکم. حالا روی اوکی کلیک میکنم، این پنجره ها رو همه رو میبندمشون. این پنجره رو میبندم، مجدد میرم وین باکس رو باز میکنم. این باکس رو که باز کردم میام اینجا آی پی ادرس رو وارد میکنم، میگم 192.168.2.1 که آی پی روترمه، یوزر ادمین، پسورد هم 1 2 3. سعی میکنم کانکشن، میبینم که من تونستم از طریق آی پی ادرس هم به روترم وصل بشم. اگه نگاه کنین اینجا یه سری اطلاعات به من داده نوشته یوزر ادمین ادساین 192.168.2.1 یعنی از طریق آی پی وصل شدین. این میکروتیک هم که اسم دیوایسه که حالا ما میتونیم این اسم دیوایس رو عوض کنیم. مدل روتر منم کامل اینجا نوشته، این نسخه سیستم عاملیه که داره، نشه RB951 یو آی تو HND. تو آزمایش از من خواسته بود که به محیط وب فیگ روتر هم وصل بشم. من میام تو مرورگرم می‌نویسم 192.168.2.1. اینجا برای من آورد، میگه یوزر ادمین پسورد رو وارد کن، پسوردم میزنم، لاگین میکنم، میگم نمیخوام سیو بشه. الان رفته تو محیط کویک ست که قبلا دیدیمش. ما میریم رو محیط وب فیگ کلیک میکنیم که تنظیمات اونجا رو برای من میاره. اینجا هم شبیه همون محیطی هست که تو وین باکس داشتیم. مثلا ما اگه بخوایم آی پی ادرس ست کنیم، اینجا میریم آی پی ادرس، اون آی پی ادرسی که ست کرده بودیم و اینجا داریم میبینیم. اگه بخوایم آدرس جدید اضافه کنیم میتونیم روی اد نیو کلیک کنیم. محیط وب فیگ خیلی شبیه محیطی هستش که وین باکس داره. چیز دیگه ای که آزمایش از ما خواسته بود این بود که از طریق تلنت یا SSH هم به اون محیط وصل بشیم. حالا ما میتونیم روی تلنت فرضاً کلیک میکنیم، میگیم 192.168.2.1 بود، میگه یوزر نیم رو وارد کن، من میگم ادمین، پسورد رو وارد کن 1 2 3 و وصل میشم. اینجا محیط CLI میکروتیک هم دارم. برگشتیم به آزمایشمون، نگاه میکنیم ببینیم همه چیزایی که آزمایش از ما خواسته بود انجام دادیم یا نه. گفته تلنت و SSH. حالا تلنت و SSH با هم دیگه خیلی فرقی نمیکنن، کافیه اونجا شما به جای تلنت SSH رو انتخاب کنید. خب این آزمایش امیدوارم شما هم انجام داده باشین تا تمرینی باشه برای وصل شدن و یه تنظیمات خیلی ساده که رو روتر میکروتیک میتونین انجام بدید. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تماشا کردید.